کاملترین و جامعترین دعا اینه: اللهم اغفر له وارحمه. همین دو کلمه یه نیاز انسان در زیر این همه خاک. همین دو کلمه نیاز انسان در دنیا و در آخرت. همین دو کلمه. اگر خدا در دنیا ما رو مورد عنایت و لطف خودش قرار داد و در مسیر مغفرت و رحمت خودش قرار داد، در دنیا هم رحم شدیم، در آخرت هم رحم شدیم. اگر در مسیر خشم خدا در زندگی دنیا قرار گرفتی، در آخرت هم در مسیر خشم خدا حرکت میکنید و نهایتا ختم میشی به بزرگترین خشم خدا، جهنم خدا. حالا اگر رفتی سر قبرستان چه باید بگید؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم و علما و صحابه تأکید میکنن که مردگان خودتون رو حتما در قبرستان مسلمان ها دفن بکنید. این خیلی سفارش شده. حالا اگر که جنازی بردید قبرستان، سر قبرستان چه بگید؟ برادران و خواهران مردگان که از ما گذشتن، سبقت گرفتن، در خانه برزخشون منتظر قدوم شما هستند. چشم انتظارن، دست و پاشون بسته، پروندهشون جمع شده، منتظرن که یک برادری رو به اونجا تشییع بکنید. و این 100 نفر 200 نفری که همراه جنازه میره، وقتی جنازه رو زمین گذاشتن، وارد قبرستان که شدن، همه پراکنده بشن، رو به قبرستان بیستن. تأکید و سفارش زیاد شده که مسلمان ها مردگانشون رو جدا از مسلمین دفن نکنن، بلکه در متن قبرستان مسلمان ها دفن بکنن، در عموم قبرستان. چرا؟ یک علت داره. یک علتش برای خود میت فایده داره، یک علتش هم برای تمامی مردگانی که برگردن زندگان حق دارن فایده داره. برای خود میت چه فایده داره که در قبرستان عموم قبرستان مسلمین دفن بشه؟ اینه که در ماه 3-4 تا میت واقع میشه، همراه هر میت حداقل 100 نفر مسلمان هست. وقتی رفتن تو قبرستان، اولین کاری که مسلمان ها میکنن یک دعای ورود به قبرستان هست: السلام علیکم. این دعای وارد شدن به قبرستان: السلام علیکم اهل الدیار من المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، غفر الله لنا ولكم، انتم السابقون و نحن بكم لاحقون ان شاء الله تعالی. این دعا برای میتی که خودش در قبرستان مسلمین دفن میشه. سلام بر شما ای خانواده های میت، ای خانواده های مؤمنی که در این خانه های برزخ و در این محله گورستان داری زندگی میکنید. چی؟ سلام بر شما، درود بر شما، سلامتی بر شما از جانب خدا باشد. این دعاست. سلام بر شما یعنی سلامتی در قبر بر شما باشد. این حسنشه که نصیب میتی میشه که داخل قبرستانه. وقتی 100 نفر 200 نفر 500 نفر در ماه 3-4 تا میت واقع میشه، همراه این اموات برن به قبرستان، همه بگن سلام بر شما ای خانواده های مؤمنی که اینجا در خانه برزخ زندگی میکنید. خداوند دعاشون رو مستجاب میکنه. هر 100 نفر من میگم 80 نفر دعاشون رد میشه، 20 نفر که مستجاب میشه. قسمت دومش غفر الله لنا و لکم، همون چیزی که میت نیاز داره. خدا ما زندگان رو مغفرت بکنه و شما مردگان هم مغفرت بکنه. دیگه چی؟ انتم السابقون، دلداری به اونها میدیم. انتم السابقون، شما از ما سبقت گرفتید به خانه برزخ و نحن بكم لاحقون ان شاء الله تعالی، و ما هم در آینده نزدیک هر وقت خواست خدا باشه به شما ملحق خواهیم شد. این به نفع خود میته. و یک نفع دیگه هم چه؟ برای عموم مسلمان ها داره که هر کسی رفت اونجا این سلام عمومی رو چه؟ برای اونها میکنه. پس هم خود میت منتفع میشه و همچنین کل اموات از این سلام و درود منتفع خواهند شد. امیدوارم که حیات علما برای ما با برکت و پربرکت باشه و ممات علما و درگذشت علما برای ما درس و عبرتی باشه. من اتفاقا در مسجد بازارم صحبت کردم چند روز پیش که برای تسلیت آمده بودم.
گفتم شما تصور بکنید یکی از علمای بزرگ ما الان از دنیا رفت با اون همه خدمات علمی. چند تا دیگه دارید. شیخ عبدالرحیم خطیب کجاست؟ شاید دیگید که رفته سفر حج. رفته سفر حج. چون که رفته سفر حج امید دارید که زنده بر بگرده، دلتون محکمه. یه شیخ عبدالرحیم خطیبی هم دارید، امام جمعه محترم و با ارزش و ارزشمند پشم. و اگر به رحمت خدا رفته بود دیگه امیدی داشته باشید، داشتید که شیخ عبدالرحیم خطیبی داشته باشید. اصلا شما این دو تا دستان انگشتان دستتون رو اینطوری باز بکنید بشمارید، آیا علمایی که الان در این جزیره دارید به انگشتان دو تا دست من میرسه؟ بشمارید. بعد برید تو بازار نگاه بکنید، بازارهایی که تجار و بازرگانانی که دارید در جزیره به اندازه انگشت دو تا دست من میشه؟ میارید یا نمیارید؟ خیلی کم میارید. خیلی کم میارید. زمانی که استاد، پروفسور، متفکر، ادیب شیخ ابوالحسن ندوی، اون نویسنده توانا، اون متفکر عظیم جهان اسلام که از هند بود، به رحمت خدا رفت، دنیا عزادار شد. یک قرضاوی دیگه مونده، یک قرضاوی. محمد غزالی رفت، ابو غده رفت، شخصیت های بزرگ رفتن. آیا اهل جزیره به فکر چاره‌ای هم افتادن؟ یا فقط میخوان مغازه ها و بازارچه ها رو درست بکنن و اسمشون تو تلویزیون مطرح بشه، بازارچه فلان داره تبلیغ میکنه؟ فکر نان کنید. حدی هست همینه، در خواهی شوی رهبر، برو در مسجد و منبر، کلام الله بخوان از بر، بگو صلوات پیغمبر. لا تنس نصیبک من الدنیا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. قول ثقیل. ان ناشئة اللیل هی اشد وطئا و اقوم قیلا ان لک فی النهار سبحا طویلا. به درستی که تو در روز تقلبات و حرکت‌های زیادی برای امرار معاش دارید، اما این حرکت در روز ان لک فی النهار برای تو در روز سبحا تحرک و تقلب در دنیا برای امرار معاش زیاده. اما بعدش بلافاصله آیه چهارم واذکر اسم ربک و تبتل الیه تبتیلا. بلافاصله خودتو فارغ بکن. فاذا فرغت فانصب. اگر از دنیا فارغ شدی خودتو در راه آخرت خسته بکن. همه چیز در رضای خداست. تلاش برای دنیا به اندازه نیاز، تلاش برای آخرت به اندازه نیاز. امیدوارم که خداوند خلف صالح به اولاد این شیخ بزرگوار شیخ محمد شریف صالحی خداوند توفیق بده که راه پدر بزرگوارشون رو ادامه بدن و اون مدرسه شیخ که در رمکان هست، اون مدرسه رو پایگاه دعوت محمدی و پایگاه حرکت اصلاحی و پایگاه تعلیم و تعلم دینی انشاءالله باشه و خداوند توفیقاتشو بر این اهالی و مسلمانای این منطقه مستدام بداره و خداوند اخلاق و خلف و جانشینان خوب و بزرگوار و مؤمن و متدین و صالح و مصلح و دانشمندی جایگزین اون فقیر
بزرگواری که سلف ما بود جایگزین بفرمایند. بگید الهی آمین. چهارم، تبریک و تهنیت عرض می‌کنم به مناسبت این پیوند بسیار مبارک و میمون و فرخنده، پیوند سه برادر بزرگوار به اسامی عبدالقدوس معتمد با خانواده عروس که خانواده گلزاری هست. اینم بگم که عروس این عبدالقدوس حافظ کل قرآن شد و مراسم ازدواجشون رو به تأخیر انداختن تا اینکه همسرش بعد از اینکه عقد کرده بود چند جزی که از قرآن مانده بود کامل بکنه، از بر بکنه، حافظ بشه، تمام بکنه، بعد جشن عروسی رو برگزار بکنن. تبریک میگم به این دو برادر و خواهر بزرگوار و ارزشمند و به دو خانواده معتمد و گلزاری. تبریک میگم به برادر بزرگوارم محمد پاکوهی و خانواده حماد که از جوانهای خیلی خوب این جماعت و این گروه سرود و این جوانهایی که این حرکت اصلاحی رو راه انداختن هستند و از روز اولش بودن و تا امروز هم استقامت کرده. خداوند به همه ما و شما و جوانهای ما استقامت نصیب بفرمایند. بگید آمین. تبریک میگم به برادر بزرگوارمون عبداللطیف سرودی و خانواده همسر گرامی ایشان و به همسر و زوجه محترمه ایشان، خانواده خواهر دستخوش. اینها هم از برادران و خواهران فعال این حرکت هستند. خداوند ایشان هم و دو خانواده محترم دستخوش و سرودی مزید توفیق عنایت بفرمایند. بگید الهی آمین. تبریک میگم و تهنیت عرض میکنم به برادرمون عبدالله دستخوش و خانواده و همسر محترمه ایشان سلیمانزاده و دو خانواده سلیمانزاده و دستخوش که جزء این سلیمانزاده و دو خانواده سلیمانزاده و دستخوش که جزء این سه نفری بود. در اصل 4 نفر بودند، این 4 تا داماد باید امشب بود، ولی به عللی در 2-3 هفته گذشته اوشون بالاخره باید عروسیشون رو برگزار میکردن و خیلی ساده و خداپسندانه برگزار کرد و من اون یکی رو جزو همین 4 تا اینجا اعلام کردم به خداوند به همه ایشان مزید توفیق عنایت بفرمایند. بگید آمین. و به همه شما و خانواده شما بگید آمین. از اونجایی که وقت خیلی تنگ و فشرده است، من همیشه از این به بعد خواهش میکنم از مجری برنامه یا مجریان برنامه که سعی بکنن سرودا رو خیلی مختصر بکنن، چون مردم حقیقتا برای سرود نمیان، خصوصا شبهایی که بعدش بالاخره تعطیل نیست، شب جمعه نیست و تعطیل نیست و مردم کار اداری دارن، مشغله دارن. از من تو بندر بودم یا تو قش بودم، یکی تماس گرفت گفت امشب مراسم قشمه. گفتم بله. گفت من از طبل دارم زنگ میزنم. بعد از نماز مغرب بود. گفت من از طبل دارم زنگ میزنم، ما میخوایم بیایم، مراسم هست؟ گفتم بله مراسم هست، اگر قضا و قدری نباشه مراسم هست. خب از این گوشه بلند شده از طبل داره میاد. سعی بکنن که چه 2 تا 3 تا سرود و این مراسم بیشتر چه مسائل دینی و مشکلات جامعه مطرح بشه تا استفاده ببریم و به گروه های سرود هم چه اجازه بدید بخونن، ولی سعی بکنید در هر روستایی و در هر محلی بیشتر گروه سرود خودشون بکنن تا اونا هم بیان تو صحنه. مثلا اینجا بچه‌های قش بکنن، تو درگاهان بچه‌های درگاهان بکنن، تو لاف بچه‌های لاف بکنن، تو کوهی بچه‌های کوهی بکنن، تا خود اون منطقه و خود اون روستا بیاد تو کار. اما قرار باشه 10 تا روستا داریم، هر کدوم یه گروه سرود هم دارن، هر کدوم 10 دقیقه وقت میکنن، خیلی مشکل میشه. مسئله بعدی که لازم هست چند کلمه صحبت بکنم مسئله حج. ما الان در آخرین روزهای ماه ذی‌قعده قرار داریم.
قافله حجاج کم کم دارن چه دیگه به سفرشون خاتمه میدن. دیگه تا دوم، سوم، تا چهارم، پنجم ذوالحجه باید همه قافله های حجاج، مگر حجاج خود عربستان سعودی که میتونن روز هفتم هم حرکت بکنن از خانه هاشون، مشکلی ندارن. ولی حجاجی که از ممالک اسلامی و جهان اسلام و کشورهای دیگه میرن باید چه تا پنجم، ششم ذوالحجه همه در مکه باشن. یه سوال، وقتی صحبت از حج میشه دل هوای خانه خدا میکنه؟ وقتی میشنوی که حجاج بیت الله الحرام احرام پوشیدن، خانواده دارن ودا میکنن، حلالی دارن میطلبن، دفتر حساب و کتابشون در آوردن به بررسی میکنن، با زن و فرزند، پدر و مادر، دوست و رفیق و شریک دارن ودا میکنن، حلالمون بکن شاید بر نگشتیم. اگر حاجی نصیبش بشه که در مکه و در مدینه بمیره، این با ارزشترین مرگ بعد از شهادت، اونم در سفر حج، اونم بعد از ادای مناسک حج. این لیاقته. پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمودن من استطاع منکم ان یموت بالمدینه فلیفعل. اگر کسی از شما تونست در مدینه بمیره پس انجام بده این کارو، در مدینه بمیره. یعنی چی؟ یعنی در مدینه خودکشی بکنه وقتی رفت حج؟ نه. اگر پاش به مدینه باز شد سعی بکنه از مدینه بیرون نره زیاد، در مدینه بمونه، شاید در همون چند روز اجلش در مدینه باشه که اونجا دفن بشه، در قبرستان بقیع دفن بشه. اولین مردگان مسلمانانی که قبر و زمین از اونها جدا میشه بعد از پیامبر صلی الله علیه وسلم اهل قبرستان مدینه هستن و اهل مدینه هستن. و در آخر زمان پیامبر گفته ایمان برمیگرده به مدینه همونطوری که ما به سوراخش برمیگردیم. و دجال، فتنه دجال و دجال، مسیح دجال که یکی از فتنه های بزرگه و بزرگترین فتنه دنیا و شر دنیاست، کل دنیا رو طواف میکنه و بعد حرکت میکنه به طرف مدینه و مکه. وقتی به مدینه و مکه میرسه که بچب اراضی مدینه مسئول و محفوظ و مسلح، فرشتگان خداوندی حساب کردن مدینه رو. اگر یک قدم جلو بذاره که وارد مدینه بشه همونجا ضربه ضربش میکنن. بعد خارج از مدینه میسته، صدا میزنه ای عاشق من، ای طرفداران من، ای پیروان من، ای خاطرخواهان من، هلم الیه، بشتابید به سوی من. اینجاست که هرچی منافق و انسانهای ریاکار و منافق و بی ایمان خودشونو در مدینه جا دادن، اون لحظه دیگه طاقت موندن در مدینه رو ندارن، دسته دسته از مدینه فرار میکنن و در آغوش دجال جا میگیرن و از اون طرف ایمان برمیگرده به سوراخش به مدینه. یکی از دوستان امام جمعه، یکی از روستاهای اطراف بندر لنگه بود، خودش با همسرش، با مادر خانمش و مادر همسرش رفتن به سفر حج. دوست منه. در سفر حج میگه در رمی جمرات ازدحام شدید شد. یک دفعه دیدم که همسرم زانو زد. مادر خانمم رفت به کمک دخترش که اونو بلند بکنه، از بس فشار زیاد بود اونم زیر پا شد. من خودم رفتم برای نجات خانمم و مادر خانمم. یک دفعه دیگه خبرم نشد، خودمم بیهوش دیدم. وقتی خبرم شد که روی تخت بیمارستانم، وقتی بلند شدم که سرم به دستم و چشم باز کردم، کمی که حالم بهتر شد گفتم که پس همسرم کجاست؟ مادر همسرم کجاست؟ اون دو نفر کجان؟ بعد میگه یه لیستی در آوردن، عکس‌ها داخلش بود، عکس‌ها رو نشون دادن، گفتن که اینا نیستن. بعد میگه نگاه کردم که عکس همسرم و مادرش کنار هم.
گفتن که به رحمت خدا رفتن. گفتم که انا لله و انا الیه راجعون. بعد میگه این جمله رو گفتم سبحان الله، چقدر همسرم بیتابی میکرد. قبل از سفر حج همسرم بیتابی میکرد، اصرار میکرد تو ما رو به حج نمیبری، تو فلان، من عاشق فلانم، اگر آدم اینجا بمیره چقدر خوبه، اگر آدم در قبرستان مکه معلای مکه نصیبش بشه اونجا دفن بشه در کنار ام المؤمنین ام الاشراف خدیجه الکبری، در حرم مکه 2 میلیون حاجی نماز جنازه بعد از ادای حج روی این جنازه بخوانند و خودش هم ادای مناسک کرده و در صحرای عرفات حضور به هم رسانده، چقدر لذت بخش. مثل این که خداوند با این بندش خانم این دوست ما وعده ملاقات در مکه داشته. بعد میگه که تو سرخانه بودن، قرار شد که همسر من و مادر همسرم ببرن در همون منا دفن بکنن. من گفتم نه. گفتم پس باید از بلدیه یعنی شهرداری اجازه بگیرید که وگرنه ما دستور نداریم که منتقلش بکنن به مکه. دیگه رفتم التماس و خواهش، بالاخره چه موفق شدم هم خانمم و هم مادر خانمم منتقل بکنم به خود مکه و در حرم مکه حجاج بیت الله الحرام و اهل مکه برشون نماز جنازه بخونن. بعد خانم و مادر خانمم رو همراهی کردن تا قبرستان معلا و اونجا دفن شدن و خودم برگشتم. بحث لیاقته، بحث لیاقته، سفر حجم لیاقته. شما باور میکنید که در خود مکه کسانی هستند که اهل مکه هستند، 50 ساله که تو مکه، نه اینکه هنوز حج رو انجام ندادن، حتی یک بار تو حرم هم پاشون نگذاشتن که یک نماز فرض بخونن. بحث لیاقته. پیرمردی هم از جزیره کش بلند میشه، 40 ساله که 10 تومن 5 تومن پول زکات جمع میکنه، کمکی که پسرش بهش کرده همسایه ها جمع میکنه، ثبت نام میکنه، یک دفعه نصیبش میشه. باید دعوتنامه بفرسته. وقتی اون موج عظیم لبیک میشنوید 3-4 میلیون نفر لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. باور بکنید که مادیات و دنیا و این مسائل دنیوی همه اون ارزشش و هویتش از دست میده. حج 4 روزه، مختصر بکنم، حج 4 روزه. اجماعاً یک صلوات محمدی غراق حد بفرمایید. من ساعت دستم نیست، اگر وقتی دیر شد به من تذکر بدید بلافاصله، من قطعش میکنم. حج 4 روزه. قبل از اینکه درباره حج بگم این 4 روز مختصر اینو بگم که پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند اگر مسلمانی خرجی و پول سفر زیارت خانه خدا رو داشته باشه، اگر مسلمانی از امت من، فرقی نمی‌کنه مرد یا زن باشه، خواهر یا برادر، خرجی و پول رفت و برگشت، خرج خانواده، سفر حج داشته باشه و نره سفر حج رو انجام بده و زیارت خانه خدا بکنه، من کاری به اون ندارم. دوست داره یهودی بمیره، دوست داره نصرانی بمیره، دوست داره کافر و مجوس و مشرک بمیره. من از او بری و اون از من بری فردای قیامت.
اگر مرد یا زنی از امت من خرجی و پول سفر رفت و برگشت حج داشته باشه، نره سهلنگاری بکنه، زیارت خانه خدا بکنه و این رکن پنجم اسلام که منوط به استطاعت ادا بکنه، گفته پیامبر گفته من دیگه کاری به این ندارم، دوست داره یهودی بمیره، نصرانی بمیره، کافر بمیره، مجوس بمیره، من از او بری و اون فردای قیامت از من بری ها. امروزه چقدر از مسلمان‌ها پول سفرهای طولانی به اروپا رو دارن، پول سفر به شمال و مازندران و شیراز و تهران و اصفهان دارن، پول سفر به دبی دارن، پول سفر به هنگ کنگ و شرکت در نمایشگاه کالای بین المللی چین دارن، پول سفر حج و عمره رو ندارن. یک سفر عمره 500,000 تومان، یک سفر حج فوقش 2 میلیون تومان. دین و ادا بکنید، فردا پشیمون میشید. همین چند روز پیش شخصی در بندرعباس به اسم عبدالله باغستانی فوت کرد. میشناسیدش؟ یک پسرش پزشک، دکتر شهرام باغستانی، بسیار جوان متین. دکتر ناظمی هم داریم از اهل قشم تو بندر، متخصص اطفال، بسیار مرد فاضلیه. این عبدالله باغستانی چند روز پیش فوت کرد. تا اونجایی که من اطلاع دارم یه درمانگاه درست کرده، یه مسجد درست کرده، ظاهرا مدرسه درست کرده، بعد یک آبنبار در قبرستان درست کرده. 10-15 سال پیش وقتی که جسمانش رو تشییع می کردیم، سبحان الله، اینجا قبرش رو حفاری کرده بودن، اون قسمت همون آبنباری که خودش درست کرده بود تو همون قبرستان. کار خیر انجام بدید قبل از اینکه اجل برسه، بعد دیگه تو سرتون بزنید. من وقتی صحبت کردم سر قبر، گفتم فاصله این قبر تا آبنبارش. الان عبدالله باغستانی که داخل این قبرستان قلاتو دفن شد، وقتی میبینه این آبنبارش بغلشه، از اونجا لوله کشی میکنن تا داخل قبرش. آیا الان که مرده پشیمانه که این آبنبار درست کرده؟ اما وقتی میخواست درست بکنه خیلی شاید شیطان وسوسه میکرده، زور طلب میکرده. 100,000 تومان 10-15 سال پیش میخوای آبنبار درست بکنی؟ ولکو بابا. ولی الان که مرده واقعا خوشحاله. الحمدلله که در همجواری قبرم یک آبنبار درست کردم. اگر دارید تو جزیره مدرسه نیازه، کتابخانه نیازه، مکتبخانه نیازه، کارونهای فرهنگی نیازه، آموزشگاه‌های فرهنگی نیازه، زمینهای ورزش نیازه، همه مسجد نه. من یک گله از خطبا دارم، از علما و ملاها و ائمه جمعه دارم و این گله هم بجاست و گله جوانای ما هم هست. آیا شما شنیدید که یکی از خطبه های روز جمعه یک جمعه اختصاص بدن به ورزش؟ نمیدونم. آیا شنیدید که یکی از خطبه های روز جمعه درباره ورزش باشه؟ یا اصلا در فرهنگ ما ورزش نیست. صحبت از قدرت بدنی نیست، صحبت از مؤمن قوی نیست. شاید که سوال بکنه این ورزش با چیه؟ نه، شما اول درباره فرهنگ ورزش بگید، بعد درباره ورزش بگید. این درختکاری یکی از کارهای عمرانی که شهرداری و مردم باید انجام بدن. شهردار محترم اینجا نشسته، ازش تشکر میشه که زحمت کشیدن در جلسه تشریف آوردن. این درخت فرهنگ درختکاری اول یاد مردم بدید روی منبر، بعد بگید درخت بکاری. میدونی این درخت چه کاری انجام میده؟ در این درخت
یک کارخانه سبزی هست در برگ درخت. کار این کارخانه سبز اینه که گاز سمی همون دی اکسید کربن که از ما خارج میشه در فضا پخش میشه توسط این کارخانه سبز برگ درخت در شب جذب میشه و در صبح زود تبدیل به اکسیژن میشه، تولید میشه در فضا. این یکی از کارهاشه. یعنی هوا رو که برای شما مناسب میکنه، اکسیژن و هوای پاک رو در اول صبح تولید میکنه. پیرزنها در زمان گذشته میگفتن شب زیر درخت ننشینید و نخوابید که جن زیر درخت جن نیست، به خاطر که چه درخت داره جذب میکنه این گازهای سمی، نه اینکه جن هست زیر درخت. کجا جن هست زیر درخت؟ دیگه چی؟ هر کسی میبینه پیامبر ابن القیم در کتابش، ولی نمیدونم در چه کتابی، کتاب الفوائد فکر میکنم، نوشته بود که 4 چیز چشم رو روشن میکنه. یکی نگاه کردن به مناظر سرسبز و زیبای طبیعت، خصوصا به سبزی و چمن و درخت. 4 چیز گفته چشم روشن میکنه. یکی نگاه به کعبه، یکی نگاه در خط قرآن و یکی سرمه کردن که چشم میکشه و یکی نگاه به مناظر سرسبز طبیعت. چند روز پیش یکی از دوستان نقل میکرد، میگفت که یکی از علما حالا توی یکی از رسانه‌های گروهی صحبت میکرده یا نوشته مقاله‌ای، ظاهراً که تو اخبار شنیده یا تو تلویزیون یا بحث علمی بوده، میگه که شنیدم یا بالاخره نقل میکرد که اگر به جای این رنگ سبز درختها همه رنگ قرمز آتشین بود، کل مردم روی زمین دیوانه میشدن و روانی میشدن. این رنگ سبز، انتخاب خداوند این رنگ سبز، برگ درختها که سبزه و آسمان که آبی کمرنگ و این دریا هم که نیلگونه، واقعا بشاشی است. بعد سوم چهره شهر عوض میکنه. تا چند روز دیگه یا چند هفته دیگه هفته درختکاری میرسه. خواهشمند است که از ائمه جمعه که درباره آبادی و عمرانی شهر از شهردارم دعوت بکنن بیاد درباره درختکاری صحبت بکنن. فرهنگ درختکاری رو ما در سرود توسط خواهران همیار بهداشت و روان رفتن چه شهرداری گفتن که ما چیز حدود 500 بوته درخت میخوایم، نارنج و گل و انواع درختایی که میخوایم. بچه توسط مامورین شهرداری و خود خواهران همیار ماشین پر از درخت نارنج با انواع گلها در خانه ها. شما نارنج میخواید؟ شما گل میخواید؟ برای داخل خانه نه، برای در خانه. آبش هم خودتون بدید. چیز حدود 500 بوته همین درختها و گلها در خانه ها اگر آمدید کاشتن توسط شهرداری با همکاری شهرداری و درخواست خواهرای همیاران بهداشت و روان قرار شد در هفته درختکاری هم دوباره درخواست بکنند. ما بگیم پس بحث فرهنگی. خب حج 4 تا روزه. یک روز اولش بهش میگن یوم الترویه، روز دوم یوم عرفه، روز سوم یوم النحر، روز چهارم یوم التشریق. حج 4 روزه. یوم الترویه روز 8 شب 9 سنته که همه حجاج در منی باشند. یوم الترویه یعنی چی؟ یعنی روزی که حجاج باید برن در منی بخوابن، شب 9 روز 8 و شتران رو سیراب بکنن و مشکهای آب و ظرفهای آب رو پر بکنن و خودشون رو سیراب بکنن که فردا سفر 20 کیلومتری شروع میشه به طرف صحرای عرفات. بعد روز 9 بهش میگن یوم عرفه و پیامبر گفته الحج عرفه صلی الله علیه و سلم. حج یعنی عرفات. روز 9 همه حجاج در عرفات حضور به هم میرسانند و از صبح طلوع روز 9 مینشینند تا غروب شب 10. هیچ چیزی اونجا نیست، فقط نشستنه و دعا کردنه و
تلاوت کردن و عبادت کردن و ذکر و ورد خدا کردن و در غروب روز نهم خداوند متجلی میشه بر سر بندگانش. همه موهاشون پریشانه چون حق ندارن سرشونو اگر خارشی کرد یا درست بشورن و دست بیارن توش، چون که اگر عمدن مویی که افتاده بشه باید تکبیر بده. نهایتا موی سرشون غبارآلوده و اقدامشون غبارآلوده و پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمودن قدمی و چشمی و صورتی که در راه خدا غبارآلود بشه برای رضای خدا آتش جهنم به اون چه نمیرسه. ژولیده هستن به خاطر خدا و این همه راه آمدن و دنیا رو پشت سرشون گذاشتن و لباس کفن پوشیدن، احرام لباس سفید و از لباس زرق و برق دنیا در آمدن و همه اینو گفتن لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. اگر این فضا تکرار بکنه باور بکنید به گریه میفتید. این شعاری که با روح و روان انسان، شعاری است که به انسان هویت میده، نه اون شعار خوانندگان مبتذلی که در عروسی ها با دهان شراب و در حالتی که از خود میخورن با شراب با اون مزخرفات آواز میخونن که آبرو و حیثیت و شرم و حیا رو از جوانای ما بگیرن. حالا تصور بکن 4 میلیون نفر همه با هم تو یک فضا این شعار اینجاست که خداوند در غروب روز عرفات و عرفه روز نهم متجلی میشه بر سر بندگان غبارآلودش و این جمله رو به بندگانش عرض می‌نمایند اذهبوا سرازیر میشید با غروب آفتاب شب دهم، ببخشید با غروب آفتاب روز نهم روز عرفات. اذهبوا همتون برید اینی قد غفرت لکم، من شما را مغفرت می‌کنم. همتون آمدید برید خوشحال باشید، شما رو برگردوندم مثل روزی که از مادر متولد شدید، پرونده پاک بدون یک نقطه سیاه، یک پرونده جدید. من تو دنبال چی؟ چند شب پیش یک مراسم عروسی بود در یک جایی. بعد از اینکه مراسم عروسی تموم شد یک جوانی آمد، کلاهی به سرش بود، ریش و سبیلش تراشیده بود، تیپش همون تیپی که هست امروز مدل، روش نمیشد بیاد سلام بکنه، ولی خب من فهمیدم که میخواد سلام بکنه. خودم رفتم طرفش، یک دفعه انداخت خودشو در آغوش، بعد سرشو گذاشت، صورتشو گذاشت رو سینم، یک دفعه منفجر شد، خیلی گریه کرد. بعد ما همونو دلداری دادیم و رفت. بعد از اونی که از جوانا آمد گفت که فلانی اینو میشناسی؟ گفتم نه. گفت این پسر بزرگترین سرمایه‌دار این منطقه هست، پسر بزرگترین سرمایه‌دار این منطقه است. آنچنان سرمایه‌ای دارن که با دنیا دارن تجارت میکنن، نه داخل کشور. گفتم علت گریهش چه بود پس؟ گفت این دوست من. گفت علت گریهش این بود که اصرار میکرد، میگفت چند مدت دیگه عروسی منه،
من تصمیم دارم هر دسته ارکستر توی این استان هست رو حساب خودم با ماشین بفرستم دنبالشون، خیلی مجلل عروسی برگزار بکنم. همه بیان، همه دسته های ارکستر این منطقه، خواننده ها، نوازندگان، همه بیان سر عروسی من. ماشین میفرستم براشون. هرچی من باش تماس گرفتم، صحبت کردم، این کارو نکن، از خدا بترس. میگفت نه دیگه، عروسیه. بعد با هزار خواهش و التماس گفتیم حالا بریم توی این جلسه، اگر بد دیدی و بد شنیدی دیگه حق دلت میخواد. میگفت گریش از این هست. حالا که آمده اون فشار روانی و روحی در نتیجه اون لهو و لعب و اون طول مضاعفی که بیشتر از سن سالش بوده و بیشتر از ظرفیتش بوده و اون گناهانی که شاید سنش 18 19 20 سال بود ولی گناهانی که تقریبا 70 80 سالشه همه زیر نظرش آمده و یک دفعه خودشو در مقابل این جوانایی که دارن با اون سیمای نورانی سرودای عرفانی میخونن که من یکی از سروداشون رو اینجا ضبط کردم، عطر قرآن، گوش بدید. این کجا و اون مزخرفاتی که خوانندگان بی شرم و حیا و بی وضو و بی غیرت و بی ناموس دارن میخونن سر عروسی های ما، اونم تو کشور اسلامی. کجاست پس مفاسد؟ کجاست اداره امر و معروف و نهی از منکر؟ فقط در تابلو خلاصه میشه. کجاست اماکن؟ کجاست منکرات؟ ما تابلو نمیخوایم، تابلو نمیخوایم، شعار نمیخوایم. عطر قرآن، عطر قرآن، عطر قرآن، عطر ایمان میرسد. من صدام خوش نیست. عطر قرآن، عطر ایمان میرسد. ای مسلمانان مسلمانی کنید. مگر مسلمان امروز غیر مسلمانی دارن میکنن؟ مگر مسلمان ها خوش به اسلام کردن و دارن غیر اسلامی میکنن و غیر مسلمانی عمل میکنن؟ ای مسلمانان، خواهش میکنن از مسلمانان، ای مسلمانان مسلمانی کنید. مردوانان حریم روشنی، حرمت دین را نگهبانی کنید. حرمت دین را نگهبانی کنید. حرمت دین نداره که پایمال بشه جلو شما مسلمانان. دست به دست هم بدیم وگرنه آینده‌ای نخواهیم داشت، وگرنه جوان سالمی نخواهیم داشت. یک چیز بگم ناراحتتون نمی‌کنه اهل جزیره، همینجا جاشه. خیلی مواظب خودتون باشید. من نمیگم که بازارچه و پول و درآمد و اقتصاد نمی‌کنید. در بازار من سخنرانی کردم، گفتم همونطوری که نیاز به علم یک عالم هست، نیاز به مال یک تاجر مسلمان هم هست. این دوتا در صدر اسلام، علم علما و دعوت دعات و سرمایه تجار مسلمان مومن دست به دست هم داد و دنیا رو که تحت شعاع اسلام قرار داد. آماری که معاونت پیشگیری و ترک در استان درباره با احتیاط و مواد مخدر داده، بالاترین درصد در استان حتی از خود بندر و مینا هم جزیره کشمیر. یعنی آمار درصد احتیاط در جزیره بیشتر از خود بندر عباسه و بیشتر از مینا. این درصده. باید یه فکر بکنید. چیزی نیست که من بپیشنم. یکی از وظایف علما بشارت، یکی انذاره و هشدار و بیمه. اگر اینطوری پیش بریم تا 10 سال دیگه ما در جزیره جوان سالم نخواهیم داشت.
اگر کسی خصوصی میخواد بدونه آمار بعضی از روستاها در جزیره، بعد بیاد تمام بگیره. یوم یجعل الولدان شیبا، آدم زانو میزنه وقتی این آمار رو میگه. بچه کوچک که سر سیاستی میشه. چند روز پیش با یک برادر معتادی صحبت میکردیم، دعوتش کرده بودیم، 2 ساله که ترک کرده. از این سوال کردیم چند سال مبتلا به اعتیاد بودید؟ گفت 17 سال. گفتم از چند ساله شروع کردید؟ گفت از 10 ساله. گفتم با چه چیز شروع کردید؟ گفت اول سیگار، بعد مشروب. 10 ساله، 17 سال. اول سیگار، بعد مشروب، بعد تریاک، بعد حشیش، بعد هروئین. گفتم در سن 10 سالگی چطوری تو مبتلا شدی؟ گفت خانواده. پدر و مادر تشخیص نداد که نیاز بچه چیه. همچنین گفت پدر و مادر هم دعوا داشتن با هم و از هم جدا شدن. اختلاف زناشویی پدر و مادر مثل گرگی بچه ها رو در این برادر بزرگتره. در همین خانواده 2 تا برادر کوچکتر هم مثل برادر بزرگتر، 3 تا مبتلا به اعتیاد. در نتیجه عدم تفاهم بین پدر و مادر. وقتتون دیر شده، شاید خوابتون عقب بیفته.